خسته بود. سرش رو روی بالش گذاشت و سعی کرد بخوابه، ولی انگار یه نفر دیگه هم باهاش توی اتاق بود. صدای نفسهاش شنیده میشد. صدای قدمهاش شنیده میشد. انگار از در اتاق تا پنجره میرفت و از پنجره دوباره برمیگشت به سمت در اتاق. سرشو برد زیر پتو و شروع کرد به خدایا هرچی که هست از من دورش کن. من الان حوصله‌شو ندارم. چی میخواد از جونم؟ خوش برگشتید به چنل خودتون. من حنا هستم. در کانال میس هانز و ماجرایی رو برای شما داریم که میتونه تا مدت‌ها توی ذهن خیلی از شما باقی بمونه. خاطرات واقعی مربوط به همزاد. ماجرای این داستان ما مربوط به شخصیت خانومی به اسم فیروزه هست. فیروزه قصه ما 32 سالشه و تا جایی که به یاد میاره اصلا از گذشته، از همون کوچیکی هم که توی دانشگاه بوده یا بعد از اون، قبل از اینکه بره سر کار و بعد از اینکه بره سر کار هم هیچ وقت یک رابطه ثابت دوستی نداشته که حالا بخواد به ازدواج هم برسه. روابط احساسیش به دلایل بسیار عجیب غریبی همیشه به هم میخورده. هر موقع میومده به یکی نزدیک بشه طرف بهش بدبین میشده، در حالی که فیروزه اصلاً اهل کارهای عجیب غریب نبوده. حتی تا سن 32-33 سالگیش هم باکره بوده و هیچ ارتباطی با کسی برقرار نکرده بوده. بعضی از موقعها زمانی که با یک شخصیتی، یه پسری با یه آقا پسری ارتباط میگرفت، یه دفعه خودش از اون آدم متنفر میشد. حتی یه چیزایی ازش میدید که دیگه دلشو میزد و اصلا هیچ وقت نتونسته بود که ارتباط خوبی داشته باشه. خواستگار هم داشت، چون اقوامش و اعضای خانواده‌اش توی محیطی زندگی میکردن که آدمای متفاوتی بهش پیشنهاد داده میشد. حتی 2-3 تا از اونها هم اومدن خونه. سر یکی از اونها که اومد خواستگاری، اتفاق عجیبی رخ داد. فیروزه که داشت سینی چای رو به سمت اونها میبرد، به طرز عجیب و غریبی تمام سینی چای روی زمین ریخت، در حالی که نه سکندری خورده بود که بیفته، نه چیزی جلوی پاش بود، نه اصلا دستش تکون خورده بود. همه چای‌ها ریخت، اون هم روی چه کسی؟ روی مادر دامادی که اومده بودن خواستگاری کنن. بنابراین اونا هم پا شدن و رفتن. همون شب سر اون خواستگار اول، زمانی که رفت توی اتاقش، احساس کرد یک چیز تاریکی گوشه اتاقش وایساده. اول تصور کرد که خب شب تاریکه و من چشم جایی رو نمیبینه. دستش رو برد کناره دیوار که چراغ روشن کنه. هر چقدر کلیدو زد روشن نشد. با ترس عقب اومد تا اینکه متوجه شد اون سایه سیاه رنگ کنج اتاقش در حال حرکت کرد. نرفت توی اتاق. ترسید. برگشت مادرش رو صدا کرد و مادرش وقتی اومد توی اتاق، یک بار که کلید برق رو زد چراغ روشن شد. هیچ چیز هم توی اتاقش نبود. مادرش بهش دلداری داد، گفت میدونم که ناراحتی، ولی بدون بالاخره تو سرنوشت تو هم ازدواج هست، تو هم خانواده خودت رو پیدا میکنی. نگران نباش دخترم. تصور کرد به خاطر ناراحتی از دست دادن خواستگارشه. ولی اون شب چیزی توی اتاق فیروزه بود. وقتی که مادرش از اتاق رفت بیرون، موهاش رو شونه کرد و لباس خوابش رو پوشید و چراغ رو خاموش کرد، اومد توی تختش سرش رو که روی بالش گذاشت، احساس کرد یک چیزی در کنارش توی اتاقه و صدای قدم‌های اون رو میشنید. راست به چپ، چپ به راست، و حتی صدای نفس اون رو میشنید. نفس‌هایی که انگار سنگین بودن، انگار تکون خوردن و نفس‌ها با هم هماهنگ نبودن. یه جایی ساکت میشد، نزدیک میشد و بعد دوباره دور شد. سرشو برد زیر پتو و خدا کرد که این موضوع تموم بشه، که یه دفعه همه چیز سکوت، دیگه هیچ صدایی نمیومد. از ترس سرشو از زیر پتو بیرون نیاورد و شب رو با همون ترس و لرز تا پاسی از شب بیدار موند و بعد خوابش برد. صبح که بیدار شد احساس کرد حالش بهتره. احساس کرد اون سنگینی توی اتاقش وجود نداره. چند هفته گذشت و خواستگار شماره 2 از سمت اقوام و خانواده معرفی شد. فیروزه نگرانی نداشت و گفت که اگه بیاد این خواستگار و حالا همه چیز خوب پیش بره چه اشکالی داره. خواستگار شماره 2 اومد و اتفاقاً از خواستگار قبلی خیلی بهتر بود. خوش‌تیپ، پولدار، اهل کار و
خیلی ازش تعریف کرده بودن. فیروزه چیزای خوبی در مورد این آقا پسر شنیده بود. ولی لحظه‌ای که پاشو گذاشت توی خونه، اول و ورودی خونه فیروزه اینا چند تا پله بود و بعد میومد میرسید به حال. پاش به لبه فرشی که روی پله میخ شده بود گیر کرد و خورد زمین. با سر رفت توی در ورودی، ولی خب بلند شد و گفت که حواسم نبود، اشکالی نداره، بریم بشینیم. زمانی که رفتن نشستن، صحبت‌ها به جاهای خیلی خوبی داشت میرسید. خود فیروزه از این آدم خوشش میومد، ولی عاشقانه بهش حسی پیدا نکرده بود. صرفاً مثل یک خواستگاری بود که داشت باهاش آشنا میشد. صحبت‌ها به جایی رسید که بعد از آوردن چایی و همه چیز ختم به خیر شد، تا اینکه چراغی که توی حال بالای سر همه روشن بود منفجر شد و مادر داماد ترسید، در حالی که پدر فیروزه بهش گفت ایرادی نداره حاج خانم، الان میرم شمع میارم و بعدش هم لامپ عوض میکنم. همینطور که رفت چراغ دیگری توی خونه منفجر شد و اینجا بود که مادر اون خواستگار بلند شد و گفت من از اولش هم حس کردم توی این خونه یه چیزی دارید. من پسرمو به دخترایی که جک و جونور دوره برشونن و با دعا و طلسم میخوان به خواستگار برسن نمیدم. پا شدن و از اونجا رفتن. در حالی که خانواده فیروزه اتفاقا خانواده نیمچه مذهبی بودن. اصلا با دعا و طلسم کاری نداشتن و خود فیروزه هم که گفت هر چی سرنوشت من باشه من به سمت همون میرم. اما اونا که رفتن، پدر فیروزه به همراه برادر کوچیکش یه خواهر و یه برادر کوچیکتر از خودش هم داشت. شروع کردن زمین رو جارو کردن و فیروزه حالش زیاد خوب نبود. احساس میکرد که سرگیجه داره و حس میکرد نمیتونه از جاش تکون بخوره. به مادرش گفت من میرم توی اتاقم، اگر کاری چیزی بود بگید بیام کمک، ولی الان حالم خوب نیست. زمانی که رفت توی اتاقش، از جلوی آینه که رد شد تا لباسش رو عوض کنه، احساس کرد زمانی که رد میشه یه چیز دیگری هم توی آینه بوده. برمیگرده نگاه میکنه، میبینه نه چیزی نیست و تصورش اینه که حتما چشمای سیاهی رفته. از کنار آینه رد میشه و همونطور که داره رد میشه یه چیزی توی اتاقش میفته زمین. یه گلدون کوچولویی داشت توی قفسه، پرت میشه و میفته پایین. به پنجره نگاه میکنه، میبینه که خب حتما باد زده و چون پنجره باز هست این اتفاق افتاده. میره پنجره رو میبنده، گلدون رو میذاره سر جاش و وقتی برمیگرده یه سایه سیاه رو پشت سرش توی آینه میبینه که لحظه‌ای که میاد جیغ بزنه اون سایه از پشتش میره. شروع میکنه به جیغ زدن و پدرش میاد بهش میگه چه اتفاقی افتاده و فیروزه با ترس نمیتونه هیچی رو توضیح بده. مادرش میاد تو اتاق میگه من که بهت گفتم ناراحت نباش، اتفاقی نیفتاده که حالا این خواستگار نشد یکی دیگه. فیروزه اینجا تازه زبون باز میکنه و میگه یه چیزی توی آینه پشت سر من بود، به خدا دروغ نمیگم بابا، مامان یه چیزی تو آینه بود. مادر پدرش تصور میکنن که فیروزه به خاطر فشار روحی دیگه داره مشاعر خودش رو به نوعی از دست میده. مادرش بهش گفت چیزی نیست، امشب به جای اینکه توی اتاق خودت بخوابی تنها باشی، بیا برو توی اتاق ما بخواب، پیش خواهرت بخواب، ما هم میایم جای دیگه میخوابیم، من و برادرت و پدرت تو اتاقای دیگه میخوابیم، اشکالی نداره. در حالی که فیروزه میدونست چیزی که دیده الکی نبوده. این اولین باری نبود که فیروزه داشت همچین چیزی رو تجربه میکرد. هفته ها میگذره و حال فیروزه بهتر میشه. به اتاق خودش برمیگرده و دیگه به نقطه رسیده بود که میگفت من خیر این شوهر داشتن رو خوردم و بیخیالش شدم. سر کار میرفت و برمیگشت تا اینکه یه نفر توی محیط کارش، یا آقای خیلی متشخصی که البته توی قسمت دیگری بود ولی تو همون شرکتی بود که فیروزه کار میکرد، اومد سمت فیروزه، باهاش سلام علیک کرد، گفت خانم فلانی من چند وقتی میخواد باهاتون صحبت کنم ولی راستش رو بخواین وقت نمیشه و همش میبینم که شما سرتون شلوغه. میخواستم بگم که اگه میشه شماره پدر بزرگوارتون رو بدید، برای امر خیر میخوایم مزاحم بشیم. البته من از اونایی که توی محل کار شما و دور و بر دفتر شما هستن پرسیدم که شما ازدواج نکردید. گفتم برای امر خیر بیام خدمتتون و البته میخوام با پدر بزرگوار حرف بزنم. فیروزه اینجا که قند تو دلش داشت آب میشد خیلی خوشحال بود. اون آدمو میشناخت، اون آقا پسر رو میشناخت و مصطفی زبان زد همه بود. آدمی بود که همه رو حرفش حساب میکردن، خودش کاری بود، خودش همه چیزش رو به دست آورده بود و انگار منتظر یک ارتقای شغلی هم بود و خود فیروزه هم ازش خوشش میومد. بنابراین شماره پدرش رو به آقا مصطفی داد و برگشت خونه.
برگشت خونه، ماجرا رو برای مادر پدرش تعریف کرد. مادرش و خواهرش که خیلی خوشحال شده بودن بغلش کردن و تلفن پدرش زنگ خورد و قرار خواستگاری رو گذاشتن برای 2 هفته بعد. تا 2 هفته بعد همه چیز خیلی نرمال بود، همه چیز خیلی خوب بود، اتفاق بدی نیفتاد. اما چند شب قبل از اینکه این خواستگار آقا مصطفی بخواد بیاد برای امر خیر به خونه فیروزه اینا، فیروزه شروع شد خوابهای عجیب و غریبی که نه تنها توی تایمی که شب میخوابید اونها رو میدید، بلکه ظهر هم حتی اگه چرتی میزد بازم خوابهای بدی میدید. خواب قبرستون میدید، خواب مهد میدید، خواب فرار کردن رو میدید، خواب میدید که کنار یک رودخونه‌ای وایساده و دستش رو گذاشته روی نرده اون. زمانی که به سمت چپ نگاه میکنه میبینه یه آدمی اونجاست. توی خواب دست میزنه به اون آدم که پوشیه‌ای که روی صورتش هست رو کنار بزنه و بعد میبینه خودشه، در حالی که دور چشماش سیاهه و همونجا از خواب میپره. چند شبی که پشت سر هم این خواب رو دید به مادرش گفت و مادرش بهش گفت ایرادی نداره، برو برای آب تعریف کن که آب با خودش ببره، هیچی نیست عزیزم، حتما استرس مادر جان. ولی شب قبل از اومدن آقا مصطفی اینا هم باز اون خواب دید، اما توی خواب چیزی داشت تغییر میکرد. دوباره کنار همون رودخونه بود، دستش رو روی نرده گذاشته بود و داشت از محیط شب و سکوت جیرجیرک‌ها توی خواب لذت بود. دوباره به سمت چپش نگاه کرد، دید یه نفر هست. دیگه این بار چیزی رو از صورت اون کنار نزد. این بار به سمت راستش نگاه کرد و دید یک نفر دیگه کنارش وایساده. سعی کرد پوشیه روی صورت اون رو کنار بزنه و دید خودشه. به چپ و راست نگاه کردید، هر دوی اونها خودش هستن و اونها پرتش کردن توی رودخونه و از خواب بیدار شد. روز خواستگاری بود و فیروزه دل تو دلش نبود. اون روز رو که البته 5 شنبه بود، به طور کلی ادارهشون تعطیل بود و بی‌صبرانه منتظر خواستگارش بود. آقا مصطفی بعد از ظهر با یه دسته گل خیلی بزرگ اومد دم در خونه، ولی هر چقدر که زنگ میزد آیفون خونه فیروزه اینا کار نمیکرد. فیروزه اتاقش نزدیک به کوچه و در کوچه بود. احساس کرد که نکنه یکی پشت دره، نکنه اگه بیان ما صدای زنگ در رو نشنویم. به خاطر اینکه هیجان داشت، خوشش میومد از مصطفی. رفت دم پنجره و دید که مصطفی با کل خانواده‌اش انگار پشت در منتظرن. بدو رفت به پدرش گفت و پدرش رفت با این در رو باز کرد و مصطفی گفت ما حدود نیم ساعته که پشت در هستیم ولی زنگ در کار نمی‌کرد. بعداً خودم بهش نگاهی میندازم، اگه اجازه بدید براتون درستش میکنم. در حالی که پدر فیروزه گفت که ما همین 1 ساعت پیش برادر و خواهر فیروزه از بیرون اومدن و مشکلی نداشت. حتما اتصالی کرده. بیاید تو، قدم رنجه کردین، خوش اومدین. همه رفتن نشستن و اتفاقهای عجیب یک به یک شروع شد. از آینه‌ای که توی اتاق فیروزه بود پرت شد و شکست و همه صداش رو شنیدن، ولی پدر فیروزه گفت که اون پیچ خیلی وقت بود که شل شده، قضا بلاه، حتما اشکالی نداره، شکستنی باید بشکنه. تا اینکه توی چایی که تازه دم کشیده بودن سوسک ها و مورچه های کوچولویی بود، مجبور شدن 2-3 بار عوضش کنن، در حالی که اصلاً توی لوازم خونه اونها از این جور چیزا هیچ وقت پیدا نمیشد. و اتفاق نهایی که دیگه سر صحبت‌های پایانی بودن و زمان عقد رو داشتن تعیین می‌کردن و میزان مهریه و شیربها رو، آقا مصطفی هم در خونسردی کامل اونها رو میپذیرفت. برق خونه قطع شد. البته رفتن برق برای هیچ کس عجیب نبود. اتفاقا مصطفی خنده کنان گفت چقدر جالبه که آدم تو تاریکی عروس خودش رو داره ببره و اینجوری خوشبخت بشه. اما توی اون تاریکی صدای پچ پچ شروع شد. پچ پچی که فقط خود فیروزه میشنید. حرفهایی که شاید برای فیروزه مبهم بودن ولی انگار ترسناک. توی تاریکی به پدرش گفت بابا جون میشه چند تا شمعم بیارین اینجا تا اینکه برق وصل شه؟ در حالی که انتظار داشت برق خونه‌شون خیلی زود وصل بشه، اما همچین چیزی اتفاق. صدای پچ پچ ها از پشت سرش می اومدن و نزدیک گوشش می شدن، در حالی که نمیخواست جلوی مهمون ها کاری کنه که اونا فکر کنن دیوونه است. سعی میکرد سکوت کنه ولی استرس تمام وجودش رو برداشت. دست و پاهاش میلرزید، دستش رو میزد روی دسته صندلیش همونطور که نشسته بود، اما هیچی نمی‌کرد. صدای پچ پچ بلند و بلند و بلندتر و
تبدیل به شیون و جیغ کرکننده‌ای شد که همونجا فیروزه از جاش بلند شد و همه بهش گفتن چیزی شده؟ اتفاقی افتاده؟ نکنه این جونورا رفتن توی تنه؟ فیروزه هیچی نگفت. اون لحظه همه متوجه شده بودن که باید بقیه گپ و گفت خواستگاری رو توی همون تاریکی بگذرونن. این چیزها مصطفی رو ناامید نکرد. آقا مصطفی ادامه داد و خانواده‌اش هم باهاش موافق بودن. قرار همه چیز رو گذاشتن و اونجا رو ترک کردن. زمانی که از خونه رفتن بیرون، در ورودی خونه که بسته شد، برق اومد. فیروزه میدونست که اینها اتفاقات نرمالی نیستن و میدونست که 100% به ازدواج کردنش و به خانواده دار شدنش برمیگرده. ولی نمیتونست درک کنه چه چیزیه. فکر میکرد یک سلسله بدشانسیه و حالا یه موجودی که از یه بعد دیگه‌ای داره اذیتش میکنه. در حالی که ماجرا به همین جا ختم نشد. فردا که بیدار شد از خواب متوجه شد که دستها، پاها و زیر چشش ورم کرده و سریع رفتن دکتر و دکتر گفت احتمال این که به یه چیزی آلرژی داشته باشه هست و براش قرص و دارو نوشت. برگشتن اما این ورم‌ها خیلی ساده از بین نرفت. فیروزه برای 1-2 هفته از محیط کارش مرخصی گرفت به خاطر اینکه با اون سر و شکل نمیتونست بره و البته دکتر هم بهش گفته بود شاید اینها همه فشاری از استرس تو باشه که زده به نرو و عصبت و اینطوری داره بدنت رو اذیت میکنه. بهتره یه مدتی سر کار نری و مرخصی استعلاجی داشته باشی تا اینکه محیط خونه تو رو آرومتر کنه. ولی نه تنها محیط خونه اون رو آرومتر نکرد بلکه کابوس‌ها بیشتر و بیشتر شدن. طوری که توی خوابش اونهایی که در کنارش بودن و همه چهره خودش رو داشتن فقط هر کدوم به هم ریختگی خاصی داشت. یکی زیر چشم سیاه بود، یکی خیلی بلند و بزرگ بود، یکی بود که زور خیلی زیادی داشت. مانع می شدن که از خواب بیدار بشه. خواب‌ها و کابوس‌های وحشتناکی که توی اونها گیر می کرد و وقتی بیدار می شد خسته تر از قبل. فیروزه حالش در ازای این که بهتر بشه بعد از این 1-2 هفته حتی بدتر هم شد تا جایی که وسط خونهشون موقع حرف زدن با مادرش قش کرد و مادرش زنگ زد به اورژانس و اون رو بردن بیمارستان. آقا مصطفی این روزها تلفنی با فیروزه حرف میزد و خیلی جویای احوالش بود. وقتی که زنگ زد و دید که فیروزه بیمارستانه پا شد و اومد بیمارستان. دست فیروزه رو گرفت و بهش گفتش که تو از استرس داری خودتو نابود میکنی. نه ترس، من جایی نمیرم. فکر نکن چیزی میتونه ازدواج ما رو کنسل کنه. ولی به جاش اومدم یه چیز دیگه بهت بگم که اصلا از این حال و هوا بیای بیرون. قول و قرار عقد رو میندازیم عقب‌تر به خاطر اینکه الان حالت خوب نیست و من فکر میکنم زیادی تحت فشاری. نگران نباش، هیچی نمیتونه منو از تو دور کنه. من انتخابم رو کردم. به جاش من با خانواده قبل از اینکه بیام اینجا صحبت کردم و الان که خدا رو شکر حالت خوبه و بعد از ظهر میری خونه، به جاش آخر این هفته رو خانواده شما با خانواده ما بریم یه خونه ییلاقی ما داریم، یه ویلای ییلاقی داریم، بریم یه سر اونجا. خیلی دور نیست، خیلی هم نزدیک نیست، ولی مطمئنم که طبیعت اونجا واقعا میتونه حالتو خوب کنه. به من اطمینان کن فیروزه، من دقیقاً میدونم تو چی احتیاج داری. فیروزه اینجا به مصطفی نگفت که مصطفی موضوع اصلی این نیست که من استرس دارم، من اصلا نگران خودم نیستم. توی ذهنش همش میگفت که نکنه این چیزی که الان داره سر من بلایی میاره سر اطرافیانم بلا میاره. ولی از این که عقد هم عقب افتاده بود راضی تر بود، چون همینطور هر روز شرایط داشت خیلی بدتر میشد. همونجا مادرش رو صدا کرد و موضوع رو بهش گفت. مادرش هم گفت باشه، من با پدر فیروزه صحبت میکنم و اگر میشه خواهر و برادرش هم بیاریم اگر قرار شد که بیاریم، چون اونا هم خب بالاخره دوست دارن توی جمع خانواده باشن، منم نمیخوام خونه تنهاشون بذارم. و مصطفی میگه به روی چشم برید صحبت‌ها رو که کردید به من زنگ بزنید، روز دقیقش رو با هم هماهنگ کنید. فیروزه بعد از ظهر از بیمارستان مرخص میشه، برمیگرده خونه، با پدرش صحبت میکنن. اتفاقا پدرش خیلی از این ایده خوب به نوعی استقبال میکنه و زنگ میزنه به خود آقا مصطفی، باهاش قول و قرار رو میذاره. تعطیلی که در هفته بعد بوده پایان هفته رو انتخاب میکنن و روز رفتن فرا میرسه. فیروزه حالش خیلی بهتر بود، احساس میکرد که میتونه حداقل روی پای خودش وایسه و مشکلی نداره. ورم دستها و زیر چشش هم رفته بود و احساس میکرد فشار کمتری روی سرش هست. بنابراین لوازمش رو جمع میکنه، خانواده هم همینطور و سوار ماشینشون میشن.
خانواده مصطفی با ماشین خودشون و خانواده فیروزه اینا با ماشین خودشون بودن. البته ماشین فیروزه اینا خیلی قدیمی بوده، ولی در کل راه میافتن و میرن. یک جایی سر جاده با مصطفی اینا قرار میگذارن، آدرس رو میپرسن و شروع میکنن به رفتن توی جاده. جاده‌ای که میرسید به قبل از روستایی که مال مصطفی اینا بود و اونجا ییلاق داشتن، کم کم باریک شد و از حالت اتوبانی و جاده شهری خارج شد. دو ماشین در کنار هم توی جاده حرکت میکردن که یک دفعه ماشین فیروزه اینا متوقف شد و دودی از کاپوتش بلند شد. زدن بغل و مصطفی هم چند متر جلوتر ایستاد و پیاده شد و وقتی که کاپوت رو زدن بالا، پدر فیروزه گفت که نمیدونم الان چشه، ولی جوش آورده و فعلا نمیتونم بهش دست بزنم. اگه میخواید شما برید، من ماشین رو درست میکنم، ما میایم پشت سرتون. ولی مصطفی میگه که اجازه بدید من برم، 30-40 کیلومتر بیشتر نمونده به اون خونه ییلاقی ما. پس اجازه بدید من ماما اینا رو برسونم، چون مادر من فشار خون داره و اینکه کمتر توی ماشین بشینه بهتره. وقتی رسوندم برمیگردم، حالا یا ماشین درست شده که بهتر، اگر نشده که خودم مخلصتونم هستم، همگی با هم میریم، ماشینم همینجا میذاریم. اینجا زیاد مردم اهل برداشتن چیزی، دستکاری، وسیله ها و دزدی نیستن. مصطفی این رو گفت، سوار ماشین شد و از ماشین فیروزه اینا دور شد. اونها رو توی جاده دم غروب تنها گذاشت. فیروزه میدونست که رفتن مصطفی تا 1-2 ساعت آینده حداقل وقت لازم داره. بنابراین نشست توی ماشین به امید اینکه پدرش بتونه سریعتر ماشین رو درست کنه، ولی متاسفانه ماشین درست نشد. هوا تاریک شد و غروب رو رد کرد و صدای شغال‌ها از جنگلی که کنار جاده بود بیشتر شنیده میشد. فیروزه کمی احساس نگرانی میکرد، ولی خب میدونست که در کنار خانواده‌اش هست و امید این که مصطفی خیلی زود برمیگرده دلش رو روشن میکرد. توی همین حال و هوا بود که یه ماشین قدیمی اومد و کنار ماشینشون وایساد. حاج آقا، چیزی شده؟ ماشین خراب شده؟ این وقت شب با خانواده و زن و بچه اینجا چی کار میکنه؟ یه پسر جوونی بود، 25-30 ساله بود که داشت با پدر فیروزه صحبت میکرد. والا ماشین خراب شد، نمیدونم جوون چه شده، هر کار کردم درست نشد، قدیمیه دیگه باید بذارمش کنار. پسر جوون به پدر فیروزه گفت که نگران نباشید، الان منتظر کسی هستید؟ و اونا جواب دادن که منتظر مصطفی هستن، دامادشون، که بیاد و برشون گردونه. پرسید فامیلیشون چیه؟ فامیلیو که گفتن، گفت آقای فلانی، من میدونم کجان اونا، توی این محل همه میشناسنشون، اتفاقا آدمای خوبی رو انتخاب کرده، ولی طول میکشه تا برگرده، چون بالای جاده رو شاید آقا مصطفی ندونه، ولی یه سری کنده‌کاری داره، زمان میبره تا بخواد برگرده. به نظر من حالا که زن و بچه همراهتونه، حاجی بیا سوار ماشین من شو، با هم بریم، خونه من نزدیکتره، همین چند کیلومتر جلوتره، منم و مادر بزرگ پیرم، میتونید پیش ما باشید، اتفاقا خیلی هم مهمون دوست داره، طفلک همیشه تنهاه. پدر فیروزه یه خورده فکر کرد و با مادر فیروزه مشورت کرد و اوکی دادن و همه سوار ماشین اون شدن و راه افتادن به سمت خونه. هوا خیلی تاریک بود و البته جاده نور و روشنی نداشت. خیلی سریع رسیدن به خونه اونها. توی باغچه و حیاتی که کنار خونه اون بود، یه خونه قدیمی کاهگلی بود. ماشین رو پارک کرد و تعارف زد که پیاده شن. خودش هم پیاده شد، جلو رفت، در خونه رو زد. آج خانم، مهمون برات آوردم، بیا، چشم و دلت روشن، خدا مهمون رسونده، روزیمون بیشتر بشه. مادر بزرگش از توی خونه اومد بیرون و با همه سلام و احوال پرسی کرد. مادر فیروزه رو بغل کرد و زمانی که رسید به فیروزه عقب رفت. این طرف و اون طرف رو نگاه کرد و گفت دختر جون، اون چیه همراه خودت برداشتی آوردی؟ فیروزه یکه خورد، بهش گفت من چیزی همراه نیست، اینا وسایل منو، کیفایی که میخوایم 1-2 شب اینجا بمونیم دیگه، خونه البته همسر آیندم میخوایم بمونیم، مزاحم شما نمیشیم. پیرزن که رفته بود عقب و دیگه رسیده بود به در خونه خودش گفت نه، اون چیزی که کنارت وایستاده رو میگم چرا برداشتی آوردی اینجا. و فیروزه اصلا نمیدونست که پیرزن چی میگه و اونا رو به توی خونه دعوت کرد و پیرزن به فیروزه گفت داری میای تو، خیلی مراقب باش که نیفتی. منظورش این نبود که پله دم در مراقب باش، منظورش چیز دیگری بود.
اونها رو بردن تو خونه و لحظه‌ای که فیروزه از در خونه رفت تو، احساس کرد که سبک شده، احساس کرد که چشش بهتر میبینه و حالش خوب شده و خیلی سریع گفت من خیلی گشنمه، شما شامی چیزی دارین اگه میشه من بخورم؟ احساس میکنم چند روز غذا نخوردم. پیرزن سری تکون میده و رو به مادر فیروزه میکنه، میگه که تو مگه نمیبینی حاج خانم چی کنارش بود؟ الان خونه من حصار داره که نیومد تو. کنار دخترتون یه موجودی وایساده، احتمال میدم همیشه همراهش باشه. شما متوجه نشدید؟ مادر فیروزه نفس عمیق میکشه در حالی که اصلا با بهت و ترس عجیب غریبی داشت به اون پیرزن نگاه میکرد. بهش میگه که من نمیفهمم حاج خانم چی میگین، با من این راجع به فیروزه من دارین حرف میزنین؟ همینطوری که حاج خانم میرفت توی آشپزخونه و برای فیروزه غذایی آماده میکرد، مادر فیروزه و پدر فیروزه هم رفتن کنارش و حاج خانم خیلی آروم به اونها گفت که شما مگه نمیبینید چه کسی کنارشه؟ همزادش رو برای چی با خودش آورده؟ اینجا بود که مادر فیروزه یک دفعه متوجه تمام اتفاقهای مختلف شد و گفت همزاد؟ دختر من همزاد داره؟ که بعد اون خانم پیر که اسمش اکرم خانم هم بود. اکرم خانم برگشت گفت بله که همزاد داره، مگه نمیبینی بچه صورتش زرد شده، اصلا انگار مریضه، بردینش دکتر حتما گفتن چیزیش نیست. که مادر فیروزه گفت آره اتفاقا یه 2-3 هفته از حالش خیلی بده و میخواد ازدواج کنه. اونجا بود که حاج خانم متوجه شد داستان چیه. همونطور که داشت غذا و وسایل رو آماده میکرد، سبزی خوردنا رو داشت آب میداد و میشست، شروع کرد تعریف کردن این که ماجرا از چه قراره. به مادر و پدر فیروزه گفت که احتمال میدم همزادی که در کنار دختر شما هست بابت ازدواج حساس هست و حسادت میکنه. خیلی از همزادا هستن که اون خانم تعریف کرد که حتی انسان خودشون رو میکشن به خاطر اینکه چشم ندارن ببینن. اونا ازدواج میکنن، زندگی دارن و میتونن صاحب فرزندانی بشن. مادر فیروزه که اینجا از استرس دستش رو گذاشته بود روی اون پیشخونی که کنار آشپزخونه بود، یک دفعه از اون اتاق صدای جیغ و شیون خواهر و برادر فیروزه اومد. همه دویدن اومدن تو بخشی که قسمت حال و پذیرایی بود. فیروزه افتاده بود زمین و همینطور میلرزید، انگار که تشنج کرده بود و از دهنش کف سفیدی میریخت بیرون. خواهر و برادرش با ترس بالای سرش وایساده بودن و هیچی نمیتونستن بگن. همونجا مادر فیروزه سریع اومد و دخترش رو توی بغلش گرفت. هرچی صداش کرد متاسفانه هیچی نگفت. اکرم خانم از دور گفت فکر کنم متوجه شدم چی شده. اینجا خونه من حصار داره. حدس میزنم همزادش نتونسته از حصار دور خونه من رد بشه و بیرون مونده و از حسادت این که نمیدونه ما داریم اینجا چی کار میکنیم و از من ترسیده، احتمال زیاد افتاده به جون انرژی فیروزه. فکر کنم همین الان باید همزادش رو دفن کنیم، وگرنه مطمئن نیستم که فیروزه شما فردا روز رو ببینه و من خیلی نگران میشم. مادر فیروزه شروع کرد به جیغ و فریاد که چرت و پرت داری میگی، این مسخره بازی‌ها چیه؟ اصلا اشتباه کردیم اومدیم تو خونه، فضای خونت مسمومه. همون پسر جوونی که از وسط جاده آوردشون خونه بهشون گفت که مادر بزرگ من خیلی وقته که این کارا رو میکنه. اصلا اینجا معروفه، انرژیش درمانگره، حال خیلی‌ها رو خوب میکنه. تو رو خدا بهش اطمینان کنید. به خدا دخترتون داره از دست میره ها. من کم ندیدم از این آدما. اصلا آدما از شهرهای مختلف میان که مادر بزرگ من تیمارشون کنه، درمانشون کنه. والله که خودم هم نمیدونم چی کار میکنه، ولی میدونم دستش شفاست. و مادر فیروزه با چشمان گریان و پدرش با ترس زیاد تایید میکنن و اکرم خانم به اونها میگه که فیروزه رو ببرن توی اتاق پشتی و بخوابوننش روی یک پارچه سفیدی که اونجا هست تا اینکه خودش با وسایلش بره به سراغ دفع این همزاد. لوازم و وسایلش رو آماده کرد و زمانی که رفت توی اتاق دور خود فیروزه شروع کرد شمع روشن کردن و چند تا شمعدون گذاشت و اون لحظه بقیه نمیدونستن که احتمال داره برق اون خونه قطع بشه و احتیاج به شمع باشه، ولی حاج خانم اینو خوب میدونست. اکرم خانم 2 تا آینه، یکی قسمت سر فیروزه و دیگری رو قسمت پای فیروزه که روی زمین دراز کشیده بود و الان دیگه نمیلرزید، تشنج نمیکرد، قرار داد. خودش هم با یک ظرف پر از تخم مرغ و یک کاسه خالی و تسبیحش اومد و شروع کرد به ذکر گفتن. اونجا پدر فیروزه که خیلی نگران بود
گفت که نمیخوام مزاحم بشم، ولی میشه لطفاً بگید چی کار دارید میکنید، یا حداقل این راه چقدر طول میکشه؟ من به خدا دل تو دلم نیست، بچه اول میدونید که چقدر عزیزه. و اکرم خانم میگه که من باید 10 دور دورش بچرخم و بعد از اون خودتون میبینید که چی میشه. ایشالله که زیاد طول نکشه، ولی با حالی که فیروزه داره فکر نمی‌کنم خیلی هم زود از شر این سنگینی و نحسی خلاص بشه. اکرم خانم شروع کرد به چرخیدن دور فیروزه. هر بار که دور فیروزه میچرخید ذکرهاش رو با تسبیحش میگفت. دور اول رو که زد یکی از تخم مرغا رو شکوند و با پوستش انداخت توی کاسه بغلیش. دور دوم رو که زد ذکرهاش رو بلندتر گفت و این بار 2 تا تخم مرغ رو شکوند و گذاشت روی کاسه بغلی. به دور پنجم که رسید چراغ‌ها شروع کردن به سوسو زدن. پنجره‌ها می‌لرزیدن و صدای وحشتناکی که بین شغال و گرگ بود از پشت پنجره می‌آمد. خواهر و برادر فیروزه خیلی ترسیده بودن. اصلا نمی‌دونستن اون چیه اون بیرون. چطور ممکنه این شغال که اینقدر ترسوه به پنجره نزدیک شده باشه؟ و چرا از پشت پنجره سایه‌های سیاهی رد میشن انگار که یکی داره اون دور میدوه. اونا نمیدونستن، ولی اکرم خانم میدونست. اون همزاد فیروزه بود که داشت بال و پر میزد که مبادا اکرم خانم بتونه اون رو دفع کنه. کارش رو ادامه داد. دور فیروزه میچرخید و به دور 7 و 8 که رسید فیروزه دوباره شروع کرد به تشنج. مادر فیروزه التماس کرد که متوقفش کنن. خواهش میکنم تو رو خدا اکرم خانم، دخترم داره از دست میره، داره میمیره، تو رو خدا بس کنید، تا همینجا کافیه. اون پسر جوونی که به همراهشون بود بهشون گفت نترسید، به خدا من میدونم که ترسناکه، منم خیلی از این چیزا رو دیدم، اجازه بدید کارش رو تموم کنه. صدای جیغ و فریاد بیشتری از پشت پنجره می اومد و انگار یک حیوانی رو داشتن شکنجه میدادن، در حالی که صدای همزاد فیروزه بود. دور 10 رو که تموم کرد آخرین تخم مرغ توی ظرف رو هم شکوند و انداخت توی کاسه. همین زمان آینه‌ای که زیر پای فیروزه بود منفجر شد و تکه‌هاش به همه طرف پخش شد. آینه شکست و یک دفعه همه جا ساکت شد. انگار شب با حالت نرمالش دوباره برگشته بود. نه صدای شیونی، نه سوسو زدن چراغی، نه حالت تاریکی که کل اون خونه انگار داشت تکون میخورد. همه اونها به یک باره تموم شد. ولی کار اینجا تموم نشده بود. اکرم خانم باید کار رو یکسره میکرد. همونطور که تسبیحش رو کنار میگذاشت به نوش، به همون پسر جوان گفت که بره براش یک کیسه سفید رنگ بیاره از همون جایی که میدونه تا آینه ها رو جمع کنه، چون باید آینه رو میبرد بیرون و توی باغچه خاک میکرد. همون حین به مادر و پدر فیروزه گفت درسته که من الان این همزاد رو دفع کردم، ولی بدونید تاثیرش تا حداقل 1 ماه آینده هست. حتی ممکنه دوباره مریض بشه، حالش بد بشه، ولی بدونید دیگه نمیتونه بهش آسیب برسونه. مراقب باشید زل نزنه به یه جا، نره توی فکر، به صدای پچ پچ گوش نده و اگر حرفی رو شنید، چیزی رو شنید، بهتره هیچ جواب نده. اگر بخواد جواب بده موجودات خطرناک دیگری هستن که با این وضعیتی که در ضعف و بیماری هست فیروزه ممکنه بخوان انرژیش رو به طور کامل بگیرن. بلند شد و همون لحظه پارچه‌ای که اومده بود رو توش تکه‌های آینه رو گذاشت، اون ظرفی که برای تخم مرغ‌های شکسته شده بود و برداشت و رفت بیرون توی باغچه، زمین رو کند، اونها رو گذاشت و خاک رو ریخت روش و برگشت به خونه. فیروزه که کم کم چشماش باز شده بود آبغندی دادن به دستش و نشست و از بقیه پرسید چه اتفاقی افتاده؟ چقدر حالم انگار بهتر، انگار سبکترم. حاج خانم اون غذاتون آماده نشد، ببخشید من خورده بیحالم، قش میکنم. در حالی که اصلاً متوجه هیچ چیز نشده بود، مادر و پدرش ترجیح دادن که کمی دیرتر براش این موضوع رو تعریف کنن. اکرم خانم هم پا شد به کمک نوش سفره غذا رو چید و با اشتها فیروزه اون شب غذا رو میل کرد و همون موقع داماد هم آقا مصطفی هم رسید و گفت که ورقه رو پیدا کرده بوده و خیلی خوب بود اون یادداشت، چون اصلا این خانواده رو هم میشناخت. اومد تو اکرم خانم رو بغل کرد چون اصلا آشناشون بود و به بقیه گفت که خوب چه خوب شما دارین شام میخورین. اونام اتفاقا که رسوندمشون اون خونه اونام داشتن شام میخوردن. نشست اونجا و هیچ کس هیچ ماجرایی براش تعریف نکرد. فردای اون روز ظهر، زمانی که فیروزه از یک خواب خیلی خوب و راحت بیدار شد، احساس کرد که جان دوباره‌ای گرفته
مادر و پدرش شروع کردن باهاش حرف زدن و براش توضیح دادن. فیروزه خیلی تعجب نکرد. با چیزهایی که میدید تصور میکرد یه موجودی در کنارش باشه و یادش اومد که وقتی بچه بوده یک دوست خیالی داشته که هر از چندگاهی میومده و میرفته، ولی الان فکر میکرده یک تصور بوده. ولی حالا مطمئن شد، متوجه شد که اون همزادش بوده و از حسادت نمیخواست که عاقبت خیری داشته باشه. این داستان رو آقا مصطفی و فیروزه خانوم برای ما فرستادن. البته اونها ازدواج کردن، سلامت هم هستن، فرزندی دارن و اسم اون فرزند رو هم اتفاقاً اکرم گذاشتن. بنابراین یک همزاد میتونه کل زندگی شما رو تحت شعاع قرار بده. یک همزاد حسود که تمام انرژی شما و اطرافیانتون رو به خطر میندازه. کسی که سایه به سایه، پا به پا در کنار شماست. چه کسی اون رو میبینه؟ چه کسی میتونه اون رو دفع کنه؟ دفع کردنش همیشگیه؟ ترس برگشتش از بین میره؟ رهاتون میکنه؟ تصمیم با خود شماست. انتخاب‌های بسیار خوبی داشته باشید. به بعضی از نشانه‌ها دقت و به بعضی از پچ‌پچ‌ها هیچ توجهی نکنید. اونها همیشه